در نتیجه حمله هوایی به اکادمی نظامی در شهر طرابلس لیبیا کمش 30 دانشجوی کشته و 33 نفر دیگر مجروح شدند. روز یکشنبه رئیس دانشکده نظامی طرابلس سعید الملتی گفت که موشک در بین دو گروه دانشجویان به زمین برخورد. در میدان مشق بیش از 70 دانشجوی تمرین داشتند و موشک راست در میان آنها ترکید. حکومت پیمان ملی لیبیا به یاد قربانی‌های این حمله 3 روز ماتم اعلام کرده است. حکومت لیبیا که در شهر طرابلس قرار داشته از سوی سازمان ملل متحد اعتراف شده است، در اظهارات حمله را محکوم نموده افزوده است که مسئولیت این عمل بر دوش نیروهای خارجی پشتیبان از جنایتکار نظامی حفتر می باشد. رهبر ارتش ملی لیبیا خلیفه حفتر ابراز داشته است که با حمله هوایی هیچ ارتباطی ندارد و موشکباران اکادمی نظامی را نیروهای زیر نظارت حکومت لیبیا که در طرابلس قرار دارند عملی کردند. ارتش خلیفه حفتر سر از ماه اپریل سال 2019 سعی دارد طرابلس را اشغال نموده حکومت از طرف سازمان ملل اعتراف شده لیبیا را از سر قدرت برکنار کند. در این برخوردها هزارها نفر کشته و مجروح شده، بیش از 120,000 کس دیگر مکان دائمی زیستشان را ترک کردند.